این فرمایشات رو فرمودید یک سوال دیگه برای من پیش اومد. خواهش. شما در مورد مذهب چی فکر میکنید؟ عرض کنم که این یک مسئله است که بنده میل ندارم زیاد درش صحبت بکنم. فقط این رو عرض میکنم که هیچ عاملی در زندگی بشر مهمتر از عامل مذهب نبوده و فعلا هم نیست. بنده چون چندین سال هم تاریخ اسلام تدریس کردم، هم تاریخ تصوف تدریس کردم و هم اصولاً علاقمند به مباحث مذهبی و به خصوص تاریخ مذاهب بودم. من خیلی جوان بودم که کتاب مقدس رو خوندم و بعد هم مثلا در مذاهب مربوط به مذاهب هندو هم باز به مناسبت تدریس که می‌کردم علاقمند شدم. به این مطلب من توجه پیدا کردم که مذهب مهمترین عامل زندگی بشر، تمدن‌های ملل مختلف و فرهنگشون غالباً در مذهبشون خلاصه میشه و تجلی پیدا میکنه و مذهب در حقیقت مثل یک عامل تنظیم کننده و نظام بخشنده افکار و اندیشه ها و عواطف یک قومی است. اسلام برای مسلمان ها، مذهب زرتشتی برای زرتشتی ها، مذهب یهود برای کلیمی ها، مذهب بهایی برای بهایی ها. اهمیتشو بنده خیلی خوب واقفم و معتقدم بد نیست که هر کسی تاریخ مذاهب رو بخونه و از تاریخش آگاه باشه و از تحولات مذهب آگاه بشه. نه تنها مذاهب توحیدی یا مذاهب سامی، بلکه اولا انواع مذاهب دیگری مثل مذهبی که در چین مرسوم بوده که همچه خدای مشخصی نداره و قوانین مشخصی نداره، یا مذاهب هند که اینقدر مذاهبی است توأم با بدبینی و همش متوجه اینکه نهایت نیستی است و این دنیا رنج است و هر نوع خواهش نفسانی موجب رنج و آزار میشه. و بعدم مذاهب بدوی که چطور خدایان متعدد زندگی مردم رو با افسانه هایی که در ذهن مردم بوده اینها نظام بخشیدن. تاریخش برای بنده فوق‌العاده جالبه و موجب علاقه منه و مورد علاقه منه. ولی در مورد مفاهیم و اعتقادات مذهبی نظر بنده این است که مذهب به اون صورت که میان مذاهب توحیدی مرسومه دو عامل مختلف در جمع شده. یکی اعتقادات ایمانی است که اصولاً مبنی بر اعتقادی به وجود یک خالقی و یک قوه ماوراء طبیعی است که حاکم مقدرات انسان. این در همه این مذاهب به اصطلاح توحیدی مشترک. یکی دیگه عامل اخلاقی است، اینکه دروغ نگید، دزدی نکنید، زنا نکنید، شهادت دروغ ندید. اینها واقعا ربطی به مسائل ایمانی نداره، چون مذاهبی هم بوده مثل مذاهب یونان و روم که اعتقادات ایمانی درش وجود داشته ولی اعتقادات اخلاقی جز اونا نبوده. مثلا خدایان یونان آدم می‌بینه که تمام کارهای خلافی که انسان میکنه اونا میکنن. عرض کنم مثلا زن هم دیگر میدزدن، دروغ میگن، ظلم میکنن، دخالت‌های بیجا در کار بشر و در کار خودشون میکنن، هیچ جنبه اخلاقی ندارن. مذهب رومی هم همینطوره، ولی برعکس مثلا مذهب یهود اینطور نیست که میشه گفت منشأ مذاهب سامی است، یا در حدی که ما میدونیم. خود مذهب یهود هم منشأ قدیم‌تری داره.
ولی با همون احکام عشره که جنبه اخلاقی داره این دو عامل رو توأم کرده. یعنی یک کسی که از طرف اون منبع ماوراء طبیعی خودشو منبعث میدونه حکم به امور اخلاقی کرده. ولی عرض کنم این ضروری نیست که این دوتا با هم همراه باشه. برای من اون چیزی که مهمه این دومه. این دومی از کجا میاد؟ اون واقعا ربطی به این که یا جبرئیل یا عرض کنم که یک وحی اینها رو بیاره، این برای این است که مردم اینها رو رعایت کنن. اخلاقیات اصولا جز ضروریات زندگی اجتماعیه. انسان اگر تنها زندگی بکنه نمیتونه دزد باشه، نمیتونه دروغگو باشه، نمیتونه زانی باشه، نمیتونه شهادت دروغ بده. ولی 5 نفر که با هم جمع شدن نیست که همه ذاتاً متعرضن و میخوان که مال اون یکی رو بگیرن، زن اون یکی رو از دستش در بیارن. عرض کنم که در صورت لزوم برای حفظ جان خودشون دروغ بگن. اینها مزاحم هم دیگه میشن. یک نوع تفاهمی به تدریج بین مردم برقرار شد. یا من مال تو رو نمیدزدم به شرطی که تو هم مال من ندزدی. به این صورت اون حس تعرض و مالکیتی که انسان داره محدود میشه و در نتیجه این محدودیت مردم میتونن یه جوری با هم زندگی بکنن. از بین نمیره، چنانکه در جامعه‌های دینی هم و تمام مردمی که اعتقاد به دین دارن این کارا اتفاق میفته. باز مردم دزدی میکنن، باز مردم به هم دروغ میگن، باز مردم زنا میکنن، ولی محدوده و به اندازه است که یه جوری مردم میتونن با هم راه برن و مماشات کنن. ولی اگر قرار بود که من هر چی دلم میخواد بدون اینکه یک چیزی در وجود من و وجدان من مانع من بشه بخوام تصاحب بکنم و دیگری هم همین کاری میخواست بکنه، تمام زندگی ما به جنگ و دعوا میگذشت و بالاخره مثل زندگی بعضی حیوانات اون کسی که قادرتر بود صاحب همه چیز میشد. این ربطی واقعا به اون جنبه ایمانی مذهب اینقدرها نداره. هر اجتماع بشری رو شما بگیرید، حتی اجتماعات خیلی بدوی که به خداهایی که به نظر ما همش خرافات میاد معتقدن، ولی این چیزها رو ناچارن رعایت کنن اگه میخوان با هم زندگی کنن. توی خود قبیله اینا رو مردم رعایت میکنن، خارج از قبیله با هم میزنن و میجنگن، پدر هم دیگر در میارن. البته در این مذاهب توحیدی اون اعتقادات ایمانی کم کم شده پشتوانه اعتقادات اخلاقی که البته میشه گفت از این جهت هم خیلی مفیده، برای اینکه مردم از ترس از خدا، از ترس عقوبت و یا از راه عشقی که به خدا دارن حاضرن که دروغ نگن، دزدی نکنن، مال هم دیگر نخورن. ولی میشه تصور کرد مثلا همین شوروی، در شوروی در این 70 سالی که اینا مشغول این تجربه غلط بودند اصولا هیچ نوع اعتقادات مذهبی تعلیم داده نمیشد. در چین هم نمیشه. ولی این معنیش نیست که مردم همه فاسد و دروغگو و دزد و دغل باشن، چون زندگی اجتماع به اون صورت امکان پذیر نیست. بنده اعتقادم علاقه‌ای که بنده مذاهب دارم فقط از جهت اخلاقیشه. مسائل ایمانی مسائل شخصی است.